ही मेरा अपना रे, तुझको ये पता रे, नहीं तोड़ते दिल जोड़ के, तू क्या जाने तेरे बिन मर जाएंगे, तू क्या जाने तेरे बिन जी ना सकेंगे, तू क्या जाने। هارون، این برای توه. این کارا چیه عمه؟ بهتون گفته بودم که هانیو فقط با یه لباس عروس میبرم. پسرم، اینو که همه میگن، اما کی دخترش رو دست خالی خونه یه بخت میفرسته؟ شما میفرستین عمه، چون من هرچی بگم بهش عمل میکنم. این کارو نکن هارون. همین کارو میکنم عمه. به خاطر این دارایی ما خیلی اذیت شدیم، به هم دیگه تهمت زدیم. الانم میخوام ثابت کنم که هانی از همه چی برام مهمتره. این چیزا اصلا برام مهم نیست. خوشبخت بشی. مهتاب، این پرونده رو پیش خودت نگه دار. چشم خانم. و بقیه وسایل رو گذاشتی؟ بله، من همه وسایل رو گذاشتم. زن داداش، مراسم آخری رو انجام بدیم؟ پس پاشین. مامان شاینا، مواظب احمد باشید. تو اصلا نگران نباش عزیزم، من مواظب احمد هستم. یه 3-4 روز دیگه میام با خودم میبرمش. الان وقت خوشحالیه، خوشحال باش. अब तू ही बता दे कैसे जीना है, सिखा दे। هارون رفت؟ بهت قول داد ولی فرار کرد. کدوم هارون؟ من هارون نامی نمیشناسم. من همه اینا رو میدونم. من آدم خیلی بدی شناخته شدم، ولی به خداوندی خدا اصلا اینجوری نبوده. من تو رو طلاقت میدم. طلاق.
وقتی قرار بود ازدواج کنیم چرا اونطوری شد؟ اینم هدیه ی عروسیت. ممنونم. هارون، ما کی بریم احمد رو بیاریم؟ هر وقت که تو بگی. فردا؟ فردا نه، پس فردا. چرا؟ چرا فردا نه؟ نمیخوام فردا کسی به هیچ چیزی بگه. احمد مسئله بین من و توه. خب هانی، منو دوست داری؟ نه خیر. تو این سالها هیچ وقت اینقدر طولانی از هم جدا نبودیم. حالا اون دلیل هم نموند که تو به خاطرش دور بودن از منو انتخاب میکردی بدون در نظر گرفتن احساساتم. مقصود بیا، خونه تو منتظر توه. من و پسرم مشهود. من همین امروز اسمشو عوض کردم. اسمی گذاشتم که ترکیبی از شاینا و مقصود باشه. از دیدن این خوشحالی تو صورتت منم خوشحالم، اما شرمندتم. چطور خوشحالیه؟ واقعی پسرم ازش دور کردم و خودم راضی بودم. نه مامان، برعکس من شرمنده تو. خیلی حرفای بدی بهتون زدم. کافیه دیگه حرف گذشته رو نزنی. شما نسبت به هانی کینه‌ای نداری؟ نه، کینه‌ای ندارم. صبح بخیر. صبح تو هم بخیر. حالت چطوره؟ خیلی خوبم. همه چی آماده است؟ بله. آره، فقط مونده احمدو بیاریم. باشه، شما به شاینا خبر دادین که دارین میری؟ بله. خیلی خوب، بریم. بریم. خداحافظ. خداحافظ. به سلامت. پسر من داره اخم میکنه. پسری اخمو، بخور عزیزم، بخور. بخور عزیزم، بخور بزرگ شی، بخور. آرزوتون برآورده شده خاله. آره والا، خدا رو شکر. پسرتون دوباره برگشت. نوه دخترتون تو یه خانواده خوب عروس شد و از همه مهمتر نوه پسرتون بالاخره بغل گرفتین. حالا دیگه از من ناراحت نیستین مگه نه؟ نه خیر دختر، چرا از تو گله داشته باشم؟ دارم به هانی فکر میکنم. چه جوری تونست پسرشو ول کنه و بره، حتی پشت سرش هم نگاه نکنه. وای وای، قبلا یه جوری گریه میکرد که انگار بدون پسرش اصلا نمیتونه زنده بمونه. اما الان عروس شد، رفت و پشت سرش هم نگاه نکرد که این شاهزاده منو ببینه. خاله این حرفا رو ول کنین. مقصود، به نظرم باید یه کمی استراحت کنین. این چند ماه خواب درست حسابی نداشتین. الان یه خواب آروم و راحت خیلی براتون نیازه. میخواین بریم؟ لا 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 لا، عزیز دلم، پسر خودمی، شاهزادم. مامان بزرگ، هانی همچین دختری نبود.
اون دختر خیلی فهمیده و با اخلاقیه. من فکر نمی کنم هارون اونو صدا زده باشه. اونم بعد از عقد کردن با بابا، بعد از عقد اون هر جایی که میگفتن میرفت و همونجا ساکت مینشست. منظورت از این حرفا چیه؟ درست حرف بزن. منظورم اینه که ماجرا یه چیز دیگه است که ما ازش گوشیمو فراموش کردم. من بلال در حضور خداوند متعال این قول رو همینطور که الان دست سارا رو گرفتم برای همیشه دستش رو محکم میگیرم. اصلا میدونی که زن و بچه دارن تو چه شرایطی زندگی میکنن؟ اگه تو نمیخوای منو طلاق بدی خودم پرونده طلاقو باز. اون احساساتی شد و واسه ازدواج بله رو گفت، اما بعدش خب من چی میتونم بگم؟ همش با شما بود. کی بهتر از شما میتونه رفتارشو فهمیده باشه؟ میدونم. ببینین مقصود، من اجازه دادم زندگی مورد علاقه‌شو داشته باشه. بالاخره من بودم که اونو بزرگ کردم. اینجوری که نمیتونستم نصف راه اونو ول کنم، مگه نه؟ و وجدانم راضیه. اون اونجا خوشحاله، ما اینجا خوشحال. داستان تموم. میخوام همه جزئیاتشو بدونم. روزایی بعد از طلاقش چطوری گذروند؟ چطوری واسه ازدواجش راضی شد؟ چرا اینجوری انقدر سریع؟ ای بابا، چرا اینقدر بهش علاقه مندی؟ 4 ماه بود که از خونه رفته بودیم. حالا با نگاه کردن به پشت سرتون چی؟ فقط میخوام یه چیزی رو بفهمم. زمانی که یه زن فریبت میده تا چه حد میتونه پیش بره؟ شما چی میخواین بگی؟ فعلا که میخوام همه ماجرا رو از تو بشنوم. چی شد که یهو ازدواج کرد؟ برادرزادت که ولیمه رو خیلی با دبدبه و کبکبه گرفته بود هم؟ تو این 4 ماه کلا ساکت بودین. الان که حرف زدین سوالای عجیب غریب میپرسین. سکوت ذهن آدم رو باز میکنه. سکوت باعث میشه که بیشتر فکر کنی. چه فکری اومد تو ذهنتون؟ این که از اعتمادم چجوری سوء استفاده میشه. دوست دارم بدونم. بگو، میشنوم. ای بابا هانی، خدا بازم بهت بچه میده. احمدو چرا میبری؟ شما چی دارین میگی؟ خب حرفم ساده است. احمد دیگه با من میمونه. من پسرمونو بزرگش میکنم به همین راحتی. مامانشم من بزرگ کردم، مگه نه؟ نه خیر مامان شاینا. چرا نه؟ من تو تربیتت مگه چیزی کم گذاشتم ها؟ اون پسر منه. بچه ما به هم پس بدی. مقصود عزیزم. اون فقط پسر منه. بچه فقط از زن نیست هانی، هم از مرده هم از زن. شاینا که میگفت همه چی الان درست شده، تو خودتو ناراحت نکن. در ضمن کجا رفته بودی؟ چرا اینقدر ضعیف شدی؟ خب اون هر جا میتونست بره عده‌شو بگذرونه. نه مادر، این وظیفه یه مرده. این فقط وظیفه یه مرده که برای زنش راحتی و آرامش فراهم کنه، ولی من نتونستم مادر. این پسر مقصود عزیزم، یه پدر چطور میتونه تحمل کنه که بچهش خونه یه غریبه بزرگ شه؟ نه مامان شاینا، شما به هم اینطوری نگفته بودین. شما به هم الان گفتین چیز دیگه ای میگم بهت. نه مامان شاینا، شما هرچی به من بهت گفته بودم و فراموش کن.
و چیزی که الان دارم میگم گوش بده. دیگه من مامان احمدم. من اینو بزرگ میکنم. اون مادر من بود که به خاطر 2 قرون پول منو به شما سپرد. من هرگز همچین کاری نمی کنم. اون بچه منو کنار منم میمونه. هر جور شده پیش خودم نگهش میدارم. حتی اگه مجبورشم به خاطرش هر کاری انجام بدم. هر کاری انجام میدی؟ پس انجام بده. اما احمد همینجا میمونه. مامان شاینا، احمد پسر منه. بهت گفتم پسر مقصوده. من به هرچی که دینم حکم کرده بود عمل کردم مادر، وگرنه برای نافرمانی هیچ مانعی وجود نداره. و مهمتر از همه اگه اونو از خونه بیرون میکردم، شما بگین اون بدبخت کجا میرفت؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. مامان بزرگ، چی شده؟ هانی اومده. هانی اومده؟ چرا؟ اومده پسرشو با خودش ببره. چی؟ شما دارین زیاده روی میکنین. پسرمو به هم پس بدین. کافیه. چه خبر شده؟ ببینین اینو چی داره میگه؟ میخواد پسرمونو ببره با خودش. ما چجوری میتونیم پسرمونو به کس دیگه ای بدیم؟ نه خیر آقا مقصود، اصلا هم اینطوری نیست. اون نمیذاره بابای احمدو احمد ببرم. هنوز زنده است. چرا اینو نمیفهمی؟ در ضمن وقتی زن ازدواج دوم میکنه نمیتونه بچه‌شو ببره. این یه قانونه. اینو بفهم. مگه نه خاله ممتاز؟ آره همینطوره. شما همینطوری ساکت وای میسین، هیچی نمیخواین بگین، به حرفم اعتماد نمیکنین. مامان شاینا بهم گفته شاینا بود. به مقصود چه ربطی داره؟ اون وقتی که خوشحال بودی و داشتی با هارون ازدواج میکردی چی پس؟ اصلا اینطوری نیست. من پیشتون التماس میکنم لطفاً پسرمو بهم پس بدین. محض رضای خدا مامان شاینا خواهش میکنم لطفاً پسرمو بهم بدین. دیگه بس کن. پسرم میکنه. شاینا به برادرزادت بگو دست زنشو بگیره از اینجا بره. بریم هانی. اینا اینجوری قبول نمیکنن. باید یه راه دیگه وارد بشی. نه هارون، من چطوری میتونم برم؟ اون پسر منه، چطوری ولش بس کنم؟ دیگه. تو چرا وایسادی نگاه میکنی؟ زود از اینجا بندازش بیرون. نه من بدون پسرم از اینجا نمیرم. پسرمو دستتو بهم بکش پس کنار. بده. بیا برو بیرون. بریم. نمیخوام برم، اون بیا بچه بریم. منه. بیا از اینجا بریم برو هانی، بیرون. بیا. هارون من نمیتونم همینطوری برم. این عقلشو از دست داده. با خوشحالی و رضایت بچه رو ول کرد رفت. الان نمیدونم چرا دوباره برگشته. دیگه نمیتونه پاشو اینجا بذاره. لطفاً به برادرزادت بگو اونو زنشو دیگه توی این خونه نبینه. دیگه نوام پیش خودم میمونه. احمد تقصیر هیچ کس نیست. همش تقصیر خودمه. باید همون روزی میفهمیدم که مامان شاینا احمدو ازم گرفت و منو از اون خونه بیرونم کرد. من از بچگی با مامان شاینا بودم، هر لحظه و هر ثانیه کنارش بودم، بازم نتونستم اونو درست بشناسم. چرا اینقدر احمقم؟ اشتباه خیلی بزرگی کردم. همش تقصیر خودمه، تقصیر هیچکی نیست. هر کاری با من شده همش حقم بوده، تقصیر خودم بوده. خودتو مقصر ندون هانی. پس کیو مقصر بدونم هارون؟ شما بگین. آخه من به کی بگم؟ اینقدر اعتماد کورکورانه. آخه کی این کارو میکنه؟ کی میتونه مثل من احمق باشه که کتابو باز گذاشتن جلوش ولی بازم نمیتونه هیچی بفهمه؟ هانی لطفاً اینجوری نگو. من کی چیزی گفتم هارون؟ اونایی که میخواستن هر چی بگن و هر کاری که میخوان انجام بدن، هم گفتن هم انجام دادن. حالا فقط من باید تاوان همه اینا رو پس بدم. ولی پسرم چی؟ آخه احمد این وسط چه تقصیری داشت؟ زنده شهناز مگه اون چه اشتباهی کرده؟ اگه اون کنار من نباشه چی میشه؟ اونم به حال و روز من میفته، میشه یکی عین من، یه احمقی که هیچ اعتماد به نفسی نداره. نه هانی. آره هارون، آره. اون بچه هایی که مادرشون بزرگشون نمی کنن، اون حال روزشون عین من میشه. اونا میشن عین من، درست عین من میشن. نه خیر هانی، به من نگاه کن ببینم. تو اینجوری نیستی. من همین جوری هم زنده شهناز. اگه من اینطوری نبودم اونا این کارا رو در حق من نمی کردن.
ولی فکر کنم هر کاری با هم کردن حقم بوده، هر اتفاقی افتاده حقم بوده. سالا با مامان شاینه زندگی کردم، هر لحظه کنارش بودم، ولی اصلا نتونستم بشناسمش. اون آروم آروم بچه‌مو ازم دور کرد، پسرمو ازم دور کرد، ولی من اصلا نفهمیدم. واسه شیر دادم بهش دایه گرفت، بازم نفهمیدم. همه اینا تقصیر منه، همش تقصیر خودمه. آخه یه نفر چطوری میتونه اینقدر احمق باشه؟ بگو ببینم خوشگله. می‌دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم، آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. من این حرفو پیش هانی نگفتم، اما حس کرده بودم. چون به خاطر به دست آوردن اون بچه شاینا نقشه خیلی بزرگی کشید. پس به این راحتی ها نمیتونست بده به هانی و تو هنوز شاینا رو نشناختی. شما درست میگین مامان. این اتفاقا اصلا تصادفی نیست. من خیلی بهش فکر کردم و الانم بهش اطمینان دارم. من شاینا رو خوب میشناسم. این پسر رو هیچ وقت به هانی نمیده. فعلا نمیتونم هیچ قولی بدم، اما من پسر هانی رو برمیگردم. چطوری؟ پسرم انگار تو شاینا رو نمیشناسی. تازه مقصود چرا باید پسرشو بده؟ اونم پسری که براش مسئله مرگ و زندگیشه. مامان اون پسر واسه هانی هم مسئله مرگ و زندگیشه. هارون ببین خودتو درگیر چه کارایی میکنی؟ بابا یه هفته است از ازدواجت گذشته. تو این روزا باید خوشحال باشی، شادی کنی. هانی خوشحال باشه منم خوشحال میشم مامان. هنوز نفهمیدین خوشحالی من به خوشحالی اون وابسته است مادر؟ فعلا درگیر کارهای مهم و سختی هستم. بعداً هر جا که گفتین میریم. چه کار مهمی؟ چه سختی؟ یه چیزایی هست. لا لا عزیزم لالا عزیزم तू क्या जाने तेरे बिन जी ना सकेंगे तू क्या जाने. بخواب مامان بزرگ، دیر موقع شده. اصلا امکان نداره من نوامو به کسی بدم. حرفای هانی یه جور به نظر میرسید انگار شاینا بهش گفته که بیا پسرتو با خودت ببر. واقعیت همینه مامان بزرگ. چیزی به تو گفتم؟ از حرفای هانی کاملا میشد فهمید مامان بزرگ. اون قبل از ازدواج و روز عروسیش همش نگران پسرش بود. وگرنه مادری که بخواد بچه‌ش رو ول کنه گریه نمی‌کنه. نه دخترم، حتما سوء تفاهم شده. شاینا میدونی که احمد وارث این خونه است. اون هیچ وقت این پسر رو به کسی نمیده و مقصود بعد از گذشتن نصف عمرش
تونسته یه پسر داشته باشه. اون هیچ وقت پسرشو به کسی نمیده. هرگز. آره درست میگین. آره. این مسئله بین هانی و شایناست. خودشون میدونن. به ما چه؟ من فقط اینو میدونم اگر یه وقت کسی به نوه من چپ نگاه بکنه چشماشو از کاسه در میارم. باشه دیگه بخوابین. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. مهتاب احمد چرا داره باز گریه میکنی؟ نمیدونم خانمون چش شده. بغل مامان بزرگشم ساکت نمیشه. جایشم درد نمیکنه. بچه بدون دلیل گریه نمیکنه مهتاب. به نظر من اون دلتنگ هانی خانومه. مگه بهت نگفتم اسم هانی رو به زبونت نمیاری؟ تو نمیفهمی؟ زبونتو از حلقت در میارم. برو گم شو از اینجا. پسر عزیزم، نفس باباشه. عزیز دلم، من کیم؟ من باباتم مگه نه؟ قربونت برم. خیلی من مقصود داشتم به یه چیزی فکر میکردم. من میخوام توی یه مدرسه خوب از الان پسرمو ثبت نام کنیم. ها؟ خوبه؟ این روزا قبل از بدون که اومدن بچه ملت بچه رو ثبت نام میکنن. فعلا واسه مدرسه زوده. بعداً در موردش صحبت میکنیم. چی شده؟ چرا عصبانی شدی؟ عصبانی نشدم. چرا اینجوری به هم زل زدین؟ نکنه صورت هانی رو میبینی؟ به یادش افتادی؟ نه اصلا اینطور نیست. اما یه چیزایی هست که میخوام به یاد بیارم. اون پرده‌ای که جلوی چشمامه وقتشه که برای همیشه کنار بزنم. چه پرده‌ای؟ همون پرده‌ای که عقلمو ازم گرفت. عقلمو ازم گرفت. مگه نه؟ عقل بابایی رو گرفت. ببین وقتی ما بچه رو به زور بگیریم، وقتی که بزرگ بشه باید بفرستیمش پیش باباش. من نمیذارم برگرده پیشش. عزیزم دوباره برگشتنش بحث دیگه ایه. اما دادگاه بچه رو بهت نمیده. موضوع چیه هارون؟
چیو داری ازم مخفی میکنی؟ هرچی که هست واضح به هم بگو. ببین هانی، مادر اگه دوباره ازدواج بکنه شانس گرفتن بچه خیلی خیلی براش کم میشه. तू ही मेरा अपना रे तुझको ये पता रे नहीं तोड़ते दिल जोड़ के तू क्या जाने तेरे बिन मर जाए. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.